تو فکر کردی میتونی دست کنی تو مخ من؟ فکر کردی من اینقدر سادم که یه کلمه، یه حرکت، یه لبخند نیمه کارت بتونه منو بندازه وسط بازی تو؟ نه عزیزم، من اون عروسک خیمه شب بازیت نیستم که با یه نخ از سقف آویزونش کنی و هر وقت دلت خواست بالا پایینش ببری. من اون آدمی نیستم که وقتی سوت بزنی بدو سمتت. نه، من سکوت میکنم، نگاه میکنم، میفهمم داری چی کار میکنی، داری امتحانم میکنی، داری مرزمو میسنجی، داری به هم فشار میاری ببینی کی میبرم. ولی تو خبر نداری من سالهاست دارم توی جهنم راه میرم با پاهای برهنه، ولی تو تازه بوی دود به مشامت خورده. تو نمیتونی با مغز من بازی کنی، نمیتونی منو بکشی تو دنیای دیوانه وارد بد نقش قربانی رو بازی کنی، نمیتونی برام نقش کارگردان زندگیمو در بیاری، چون من خودم صحنمو مینویسم، خودم بازی میکنم، خودم اگه لازم باشه آخرش آتیش میزنم. اون کسی که میتونستی باهاش بازی کنی مرد و تو نقش اول مرگش بودی.